اظہار وفاداری منا اظہار کی اعلان منا مامورم قد منزو پشتین اونای که اعلان منو ما قد ترانی میشنم ما قد هیچ کس نمیشنی ما قد شهدای خویم روش ششته ما قد خانواده شهدای خویم روش ششته لحظا هر کسی که گپ داره پس پرده هیچ گپ قبول نیسته دبان کمره هیچ گپ کیسته هیچ گپ را نه مردم قبول منه نه خانواده شهدای قبول منه هیچ کس کیسته در پرده گوار قبول نمونه و هر کسی که مرا تازه ایک بنده خدا مگه جام کمال تسلیت گفته غلط کده تسلیت گفته کار سوانی است ولی کسی خوبش نی یک تسلیت بگی یکی دیگه مگه کسته عمران خان تویت کده تعذیت گفته غلط کده تعذیت گفته قرار نیه شما تعذیت بگین قرار نیه شما تسلیت بگین امروز هم کسته نیاز دا پیغام تعذیت و تسلیت نداره مو کسته امروز دا گراوند ریالیتی کسته امروز مو ایه میخوایی هر کسی که شما است باید دا میدان عمل خون نشان بدین باید کسی وفاداری خود کسی نشان بدین چقدر به حیثی است دوباره وزارت علاج اشته 100 جنازه رو منگرنه